هموطنان گرامی، همه شما را به روز پرچم دولتی صمیمانه تبریک گفته برایتان پیش از همه سلامتی و خوشبختی و خانه آبادی آرزو می نمایم. به تمام مردم شریف تاجیکستان سری همچون پرچم بلند و روی چون پرچم سرخ، روزگاری مثل پرچم سبز و وقتی چون پرچم سفید آرزو می نمایم. بگذار مهر و محبت مردم و پرچم ملی که رمز واقعی اعتقاد و ایمان به دولت و ملت، سرزمین و تمدن و فرهنگ است، بیش از پیش افزون گردد. بگذار پرچم خلق تاجیک درفش فتح و ارشاد تاجیک تا ابد پرافشان باشد. جشن پرچم ملی مبارک هموطنان عزیز.